17 ساله تمام بود که هیچ کسی سراغم نیومده بود، تا اینکه یه روز یه بسته بینامو نشون به دستم رسید. نه اسم فرستنده‌ای داشت، نه حتی آدرسی. داخلش فقط یه آلبوم قدیمی بود، پر از عکسای پدرم و یه زن جوون که هیچ وقت ندیده بودمش. سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. امیدوارم هر کجا هستید حال دلتون عالی باشه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر، و امشب اومدم تا قسمت دیگه از سرگذشت پر رمز و راز هما رو تقدیم حضورتون کنم. مدتی از عقدمون گذشته بود. سلمان سربازی نرفته بود و دست و دلش میلرزید که یه روز بگیرنش و ببرنش سربازی. واسه همین کمتر از خونه بیرون میرفت. پدرش هم با اینکه اصلاً به این ازدواج رضایت نداشت، اما در تلاش بود ما رو برای مدتی از ایران خارج کنه. تابستون بود و سلمان برای خرید یک قطعه از کولر از خونه بیرون زده بود، اما رفت و دیگه برنگشت. برده بودنش شبهه. 1 ماه بعد زنگ زد و خبر سلامتی شد داد. گفت جام خوبه، نگرانم نباش. اما مگه میشد نگرانش نباشم؟ بعد از دیدن جسم بیجون مسعود مگه میتونستم قصه سلمان رو نخورم؟ پیشروی عراقی‌ها که بیشتر شد، آقا جون یه اتاق مخفی تو خونه ساخت. از پشت پرده‌ای که تو مطبخ بود، راهروی بلندی ما رو به اتاقی که زیر مطبخ بود میرسون و به خیال خودمون اونجا جامون امن بود، اما صحیح خیال باطل. یه روز با صدای جیغ و فریاد زنی که میگفت عراقی‌ها حمله کردن چشم باز کردیم. آقا جون به هر زوری بود منو حنیفه رو فرستاد تو اتاق مخفی و خودش برای کمک بیرون رفت. حنیفه از فضای بسته میترسید و اون اتاق همش 2 متر بود. صدای جیغ و فریاد و شلیک تا اونجا هم می اومد. حنیفه که دیگه طاقت نداشت بی توجه به گریه ها و التماسای من از اونجا بیرون زد. البته که حقم داشت. نفسش بند اومده بود و رسما داشت از بین میرفت. صورتش کبود شده بود. به طرز عجیبی از فضای بسته میترسید. نه در حد معمول، بلکه خیلی فراتر از اونچه که تصور کنی. دل من اما بعد از رفتنش عین سیر و سرکه می جوشید. 1/2 ساعتی از رفتن حنیفه گذشته بود. بعد از کلی صدای جیغ و فریاد و التماسا صدا قطع شده بود، اما کسی سراغم نیومده بود. با وحشت از اتاق بیرون زدم. وارد حیاط که شدم صحنه ای رو دیدم که بابتش تا عمر دارم خودمو نمی بخشم. حنیفه بدون لباس کف حیاط خونه افتاده بود و اطرافش دریای سرخ بود و آقا جون کمی دورتر از دخترش داشت نفسای آخرش رو میکشید. با چشمای خودش دیده بود که به دخترش دست درازی شده. با چشمای خودش زجر دخترش رو دیده بود و نتونسته بود کاری براش بکنه. من همزمان با چند جوونی که برای نجاتمون اومده بودن رسیدم تو حیاط. عذاب وجدان داشت خفم میکرد. صدای گریه و التماس حنیفه رو شنیده بودم، اما از ترس جونم جرأت نکرده بودم بیرون برم. من خاک بر سر نرفتم خواهرم رو نجات بدم و عین بزدلا تو همون اتاق موندم تا صداها قطع بشه. مات و مبهوت با قدمایی کوتاه به سمت حنیفه رفتم و شالمو از دور سرم باز کردم و روی تن خواهرم انداختم. دستام میلرزید. نمیتونستم باور کنم آخرین اعضای خانواده‌ام رو هم از دست دادم. وضعیت اون روز ما به حدی وحشتناک بود که اشک تمام مردایی که اونجا بودن و هم در آورده بود. با کمک تک و توک از اون زنای همسایه ها که هنوزم تو خونه هاشون بودن، اول حنیفه و بعد آقا جونم رو به خاک سپردیم. حالم بد بود. از سلمان خبری نداشتم و خانواده‌ش هم چشم دیدنم رو نداشتن. مدتی تو اردوگاه جنگ زده ها زندگی کردم، اما دلم طاقت نمی آورد. میخواستم برگردم خونه. همون خونه‌ای که توش جسم بیجونه خواهر مظلومم رو دیده بودم. همون جایی که پدرم نفسای آخرش رو کشیده بود و مادرم یه شب خوابیده بود و دیگه صبح از خواب بلند نشده بود. با وجود مخالفت چند فامیل دوری که تو اردوگاه داشتم، اسبمو جذب کردم و برگشتم خونمون. اونجا دیگه خونه نبود. ماتم کده بود. اما دلم خوش بود به خاطرات خوش گذشته. انگار از لابلای دیواراش صدای خنده و شوخی برادرام رو میشنیدم. صدای داد و بیداد حنیفه وقتی آمنه لباسش رو میپوشید. صدای تشرای ننه که تلاش میکرد صدای خنده دختراش از 4 دیواری خونه بیرون نره که یه وقت رو دستش نمونه. از ترس جونم تو همون اتاقک مخفی زندگی میکردم و همیشه چوبی برای دفاع از خودم داشتم. یه هفته تو اون خونه بودم که خبر شهادت سلمان به گوشم رسید. نابود شده بودم. دیگه زنده نبودم.
عین مرده متحرکی روزم رو به شب میرسوندم. نمیتونستم باور کنم مردی که فقط به امید اون زنده بودم رو هم از دست داده بودم. مخصوصاً که جسم بیجونش رو هم ندیده بودم. داشتم دیوونه میشدم. شب و روز با خودم حرف میزدم. مدام کابوس میدیدم. تنها دلیل زنده موندنم امیدی بود که به برگشت سلمان داشتم. حس قوی به هم میگفت سلمان زنده است و یه روز برمیگرده. مدتی تو همون خونه زندگی کردم. با ترس از دست دادن جونم شبامو به روز و روزمو به شب میرسوندم. بعضی روزا هم ناخودآگاه بلند میشدم و دست به کار مرتب کردن اون ویرونه میشدم. این روزایی که مادرم زنده بود و نمیذاش ذره‌ای خاک روی وسیله‌هاش بشینه. یه روز که به خیال خودم اون اتاقای مخروبه رو داشتم گردگیری میکردم، صدای پای یه نفر به گوشم رسید. سراسیمه چوبو برداشتم و تو کمد مخفی شدم. از ترس نزدیک بود از حال برم. فکر میکردم عراقی‌ها اومدنشونم بعید نبود. اون بخش شهر علنا متروکه شده بود و کمتر کسی تو خونه ها زندگی میکرد. سر جمع 10 تا خونه هم آدم توشون زندگی نمیکرد. در کمد که باز شد چوبو بالا بردم که بزنم فرق سر اون مرد که یه دفعه فارسی حرف زد و گفت نزن دختر جون، ایرانیم. اینو که گفت نفس راحتی کشیدم و همونجا وا رفتم. از ترس تمام بدنم میلرزید. مجید کمکم کرد بلند شم و از بطری آب کمریش کمی آب بخوردم داد و با تعجب گفت این بخش شهر تا جایی که خبر دارم خالی از سکن است. شما چطور اینجا زندگی میکنی؟ با گریه کل ماجرای زندگیمو واسش گفتم. بهش گفتم عاشق مردی هستم که بهم گفتن مرده، اما من مطمئنم زنده است. بعد از اون ماجرا هر چند وقت یک بار مجید به بهونه‌ای بهم سر میزد. یه بار مواد غذایی می آورد، یه بار واسه سرکشی می اومد. اونقدر رفت و اومد تا فهمیدم دلش گیر کرده. من نمیتونستم بعد از سلمان به هیچ مرد دیگه‌ای فکر کنم، مخصوصاً که شک داشتم به شهادتش. اما وقتی مدت زمان زیادی گذشت و ازش خبری نشد، دیگه نتونستم تو اون ماتم سرا بمونم. مجید که پیشنهاد داد محرمش بشم مخالفت کردم. گفتم هنوز به یاد شوهر خدا بیامرزم هستم. اونم قول شرف داد. دست روی قرآن گذاشت که اون خطبه فقط واسه محرمیت باشه و انگشتشم به هم نخوره. اونقدر رفت و اومد و اصرار کرد تا قبول کردم و محرمش شدم. اون موقع نمیدونستم مجید زن و 3 تا پسر داره که اگر میدونستم محال ممکن بود وارد زندگیش بشم. زن مجید که شدم برخلاف تصورم یه شب نتونست خودشو کنترل کنه و عهدشو شکست. بعد از اون ماجرا درگیر افسردگی شدیدی شده بودم. فکر میکردم به سلمان نارو زدم. شب و روز کارم شده بود گریه. مجید که وضعیتمو دید به اصرار منو برد شیراز و اونجا برام خونه گرفت. قبل از رفتنم به شیراز رفتم سر وقت ابوذر. پسرمو یه ناتنی سلمان بود. از پدر جدا و از مادر یکی. ابوذر پسر شوهر اول مادرش بود. پدرش اعتیاد داشت و بر اثر مصرف مواد فوت شده بود و مادرش شده بود زنموی سلمان، زن مردی که ثروت فراوانی داشت و از زن اولش بچه دار نشده بود و امید داشت مادر ابوذر بتونه پسری بهش بده. مادر ابوذر از عموی سلمان صاحب 2 تا پسر و یه دختر شده بود. من نمیدونم بینشون چی گذشته بود که قبل از فوتش ثروتشو بین بچه‌های خودش تقسیم کرده بود و جز یه مغازه و یه خونه چیزی به ابوذر نداده بود. ابوذر هم پدر سلمان رو تو این ماجرا مقصر میدونست. برای همین سر لج پدر سلمان رابطه خوبی با من داشت. تنها کسی بود که میدونستم اگر روزی سلمان برگرده آدرس منو بهش میده. واسه همین شماره تلفنش رو گرفتم و به محض اینکه رسیدیم شیراز آدرسمو بهش دادم تا اگر روزگاری سلمان پیدا شد بتونه منو پیدا کنه. من هیچ وقت زندگی خوبی با مجید نداشتم. وقتی فهمیدم زن و بچه داره تموم وجودم آتیش گرفت. من آدم خونه ساختن روی خونه یه دیگه نبودم. بابتش چندین بار با مجید دعوا کردم. التماسش کردم طلاقم بده تا برگردم اردوگاه جنگ زده ها. اما مجید بدجور دل باخته بود و نمیتونست از من دست بکشه. هر وقتی که به هم نزدیک میشد از خدا مرگمو میخواستم. اونقدر درگیر افسردگی شده بودم که مشت دارو میخوردم و عذاب میکشیدم از بودن کنار مردی که فقط به فکر خودش بود و ذره‌ای حال من براش مهم نبود. پشیمون بودم. از بودن کنار مجید پشیمون بودم. مخصوصاً که فهمیده بودم زن و بچه داره. التماسش میکردم طلاقم بده و بره دنبال زندگیش. اما مجید
مجید دیوونه وار دوستم داشت. علاقه‌ای که انگار ذره‌ای منطق توش نبود. وقتی دید اصرار من برای جدایی داره بیشتر میشه، به فکر بچه دار شدن افتاد. حامله که شدم، دست کشیدم از یاغیگری. گفتم بشینم سر زندگی. گفتم شاید سرنوشت منم این باشه. تن دادم به بازی سرنوشت. به خاطر بچه‌ای که تو شکمم بود، به مجید اصرار می‌کردم منو به خانواده‌اش معرفی کنه یا لااقل منو ببره شهرش تا نزدیکش باشم. اما مجید حتی آدرس خونش رو هم بهم نداده بود. میترسید من برم اونجا و زندگی اولش رو به هم بریزم. مجید مرد خودخواهی بود. جز خودش به هیچ کسی اهمیت نمیداد. ادعا میکرد عاشق منه. اما اصلا براش مهم نبود که حال من خوب نیست. براش مهم نبود که من دارم عذاب میکشم. ادعا میکرد سارا و پسراشو دوست داره. اما بهشون ظلم کرده بود و دروغ گفته بود. غصه خودم کم بود. عذاب وجدان خراب کردن زندگی اون زنم به باقی عذاب‌هام اضافه شده بود. حدوداً ماه 5 حاملگیم بود که یه روز در نبود مجید کسی در خونم رو زد. در رو که باز کردم با دیدن سلمان که ساک خاکی رنگی به دست داشت و به شدت لاغر شده بود، چشمام سیاهی رفت و از حال رفتم. مردی که مدت‌ها براش عزاداری کرده بودم زنده بود و برگشته بود دنبالم و خبر نداشت که ازدواج کردم. فکر می‌کرد با پولی که داشتم اومدم شیر و سخونه گرفتم. اونقدر تا قبل از حاملگیم لاغر شده بودم از غم و غصه که اون چند کیلو اضافه وزن تو بار داریم اصلا به چشم نمی اومد. نمیخواستم بهش بگم. اونقدر دوستش داشتم و از دیدنش هیجان زده بودم که میخواستم بی خبر مجیدو ترک کنم و با سلمان برم. اما نتونستم. نمیتونستم به سلمان دروغ بگم. وقتی مجبور شدم و بهش گفتم که ازدواج کردم و حاملم، شکستنش رو با چشمای خودم دیدم. شکستن کمر مردی که عاشقانه میپرستیدمش. گفت نمیتونم چشم به ناموس یکی دیگه داشته باشم. حلقه‌ای که از خودش جدا نکرده بود و گذاشت و رفت. با رفتنش منم شکستم. دیگه چیزی ازم باقی نمونده بود. تنها امیدم بچه‌ای توی شکمم بود. شده بود سنگ صبورم. براش از درد و غصه هم میگفتم. از سختیایی که کشیده بودم و میکشیدم. از روزگاری که بدجور با هم سر جنگ داشت. سلمان رفت. اما دلش طاقت نیاورد و بعد از یه هفته برگشت و گفت نمیتونه ازم دست بکشه. بهش گفته بودم هیچ دل خوشی از شوهرم ندارم و چیزی تا اتمام مدت محرمیتم نمونده. اومد و گفت بچم رو عین بچه خودش بزرگ میکنه. اگر بعد از تموم شدن محرمیت قید مجیدو بزنم و باهاش برم. منم میخواستم همین کارو کنم. مجید زن و بچه داشت. من جایی توی زندگیش نداشتم. من زنی بودم که یه گوشه مخفیم کرده بود و حتی حاضر نبود منو به خانواده‌اش معرفی کنه. دم از عشق میزد اما عاشقی ترسو و بزدل بود. نفهمیدم چطور خبر اومدن سلمان به گوش مجید رسید. یعنی اون موقع نفهمیدم. اما بعدها همه چیز رو متوجه شدم. مجید سوال و جوابم کرد و منم انکار نکردم. از نظر خودم کار خطایی نکرده بودم. من هیچ وقت مجید رو دوست نداشتم. از همون روز اول بهش گفته بودم حتی اگر زنش بشم بازم دلم دنبال مرد دیگه ایه. پی مردی که عاشقانه زنش شده بودم و حال زمونه ازم گرفته بودش. اما من باور نداشتم که گرفته. حتی وقتی زنش شدم بازم هر از گاهی بهش میگفتم من هنوزم سلمان رو دوست دارم. مجید اما هر بار با شنیدن این حرف جوش می آورد و عصبی می شد. خلاصه مجید که فهمید بلوا به پا کرد. نمیدونستم چی بهش گفتن که اینقدر جوشی شده و به زنی که روزهای اول به پاکیش قسم داشت تهمت ناروا میزد. تا آخرین لحظه‌ای که تو زندگی مجید بودم اون معتقد بود که بچه‌ای توی شکم من از سلمانه. میگفت مدرک دارم. مدرکی که هیچ وقت رو نکرد. اونقدر به حرفش اطمینان داشت که وقتی پا به ماه بودم منو برد به یه خونه باغ دور از شهر. یه خونه ویلایی بزرگ که یه سگ نگهبان سیاه رنگم داشت. منو تو ساختمون اون باغ زندونی کرد و خودشم گم و گور شد. داشتم دیوونه می شدم. اگر از ترس جون تو نبود خودمو خلاص می کردم. فشار بدی روم بود. مجید می رفت و می اومد و تهمت می زد. می گفت من شک ندارم بچه‌ای توی شکمت از من نیست و توجهی به قسم آیه های منم نمی کرد. هما جان، تو رو من خودم به دنیا آوردم عزیزم. دردم یه هفته زودتر از موعد شروع شد و مجید نبود. اونقدر گریه کردم که جونی به تنم نمونده بود. فکر می کردم از اون در جون سالمه در نمی برم. اما درست لحظه‌ای که داشتم ناامید می شدم صدای مادرم رو شنیدم و انگار جون تازه‌ای گرفتم. تو هموم تاریک اون خونه تو به دنیا اومدی.
1 ساعت تمام بند نافت بهت وصل بود تا تونستم تو رو از خودم جدا کنم. به سختی از جا بلند شدم. پتویی برداشتم و تو رو لای پتو گذاشتم که یه دفعه سر و کله مجید پیدا شد. از دیدنش تمام وجودم پر از خشم و نفرت شد. وقتی دید بچه‌مو به دنیا آوردم، خواست به هم نزدیک بشه که نفهمیدم چطور گلدون روی میزو برداشتم و محکم پرت کردم سمتش. گلدون به سرش اصابت کرد و وقتی دیدم بیهوش افتاده، تو رو برداشتم و فرار کردم. این که چطور خودم رو رسوندم به شیرازم مثنوی 70 منه. اما بالاخره رسیدم و رفتم خونه ی همسایمون. فکر میکردم مجیدو از بین بردم. اونقدر حالم بد بود که حتی به صورتت نگاه هم نکرده بودم. فقط میخواستم کمی نیرو بگیرم تا از اون شهر برم و فراموش کنم اون 2 سال نحس رو. اما برخلاف تصورم مجید زنده بود و خیلی زود پیدامون کرد و ما رو برگردون خونه. التماسش کردم. گفتم حالا که میگی این دختر تو نیست، خطبه محرمیت رو باطل کن تا من برم دنبال زندگیم. اما مجید نتونست قبول کنه که من عاشق مرد دیگه ای باشم. حتی حاضر بود منو نابود کنه، اما دست مرد دیگه ای نسپره. اونقدر رفتارش در مواجهه با من عجیب بود که گاهی فکر میکردم مجید شاید فقط اون اوایل عاشقم بوده، اما بعد از اومدن سلمان اصلا بیزار شده بود. حس نفرتی که فقط با عذاب دادن من آروم میگرفت. انگار لذت میبرد درد و غم منو ببینه. بعد از تولد تو مدام تحقیرم میکرد. بهم تهمت هر جایی بودن میزد و مدام عذابم میداد. کارم به جایی رسیده بود که مدام رشه داشتم. دستام میلرزید و از شدت بغض همیشه گلوم درد میکرد. نمیخواستم از تو بگذرم. نمیخواستم ترکت کنم عزیزم. نمیخواستم برم. اما اگر میموندم دووم نمی آوردم. مجید اونقدر آزارم میداد که چطور بگم. من تو اون سن دچار شب اضطراری شده بودم هما جان. مدام کابوس میدیدم و بارها تلاش کرده بودم خودمو از اون زندگی نکبتبار خلاص کنم. با خودم گفتم مدت محرمیت که تموم شد میرم و وقتی کمی حالم بهتر شد برمیگردم و تو رو از مجید میگیرم. دلم خوش بود که مجید نمیتونه تو رو ببره شهرشون. اونقدر رو زندگی اولش حساس بود که محال بود با بردن تو زندگیشو خراب کنه. از زندگی مجید رفتم تا زنده بمونم و بتونم مادر خوبی واسه بچم باشم. رفتم تا کمی قوی بشم. اما سرنوشت جور دیگه ای رقم خورد. مجید برخلاف تصورم تو رو برداشت و رفت. با بردن تو آخرین ضربه رو به وجود من زد. خیلی دنبالت گشتم. اونقدر به این در و اون در زدم و نتیجه نگرفتم که کارم به آسایشگاه رسید. 1 سال بعد از اون ماجراها وقتی تازه داشتم از لحاظ روحی بهتر می شدم، مجید بهم خبر داد که دخترمون مرده. تو نامش از کلمه دخترمون استفاده کرده بود تا بهم نشون بده که تو رو به عنوان دخترش قبول کرده. یه سری عکس از مزار اون بچه برام فرستاده بود که باعث شد باور کنم تو رو از دست دادم. حال اون روزا قابل وصف نیست. اگر مراقبت‌های دائمی سلمان نبود، قطعا خودمو از بین می‌بردم. حس می‌کردم خدا ازم رو برگردونده. خدایی که در عرض چند سال تک تک عزیزانم رو، تک تک اعضای خانواده‌ام رو ازم گرفته بود و حتی دخترم رو ازم دریغ کرده بود. مجید بعد از اینکه خبر فوت تو رو بهم داد، دوباره سر و کله‌اش تو زندگیم پیدا شد. مدام مزاحم سلمان میشد. مدام تهدید میکرد و شکایت کردن ازش هیچ فایده‌ای نداشت. انگار به سیم آخر زده بود. سلمان خیالش راحت بود که جای من توی آسایشگاه امنه، اما جنون مجید همه رو آسی کرده بود. اونقدر آسی که تو همون روزایی که حال من به شدت بد بود و کل روز تحت تاثیر داروهای مختلف تو عالم بیهوشی بودم، سلمان با کمک آشناهایی که داشت شناسنامه منو باطل کرد و سنگ قبری برام خرید و به مجید گفت از غم دوری دخترم یه شب تو خواب قلم از حرکت وایساده و از دنیا رفتم. باورش واسه مجید سخت نبود. من سابقه افسردگی حاد داشتم و خود مجید میدونست بارها قصد جونمو کرده بودم. سلمان شناسنامه زنی که تو جنگ فوت شده بود رو به من داد و بعد از اون من شدم نجلا. سلمان با همکاری پدرش و وکیلی که پارتی زیادی داشت تونست هر رد و اثری از هانیه رو نابود کنه. حتی خانواده‌اش رو وادار کرد خونه‌شون رو بفروشن و از اون محله برن تا مجید هیچ جوره نتونه رد پایی از ما پیدا کنه و سر نخی از ما به دست بیاره. سلمان مرد آرومی بود. آدم جنگیدن نبود. نمیخواست آرامش زندگیمون رو به خاطر مجید از دست بدیم. هرچند پدرش اصرار داشت از مجید شکایت کنن و بندازنش زندون. اما سلمان اهل دعوا و مرافعه نبود. میخواست ماجرا رو جوری تموم کنه که کمترین آسیب به من و مجید برسه.
مخصوصاً که دلش به حال بچه‌های مجید میسوخت. حتی یه بار 10 روزی هم مجیدو انداخت زندون، اما بعدش به خاطر بچه‌هاش رفت و رضایت داد. بعدها سلمان بهم گفت که این پیشنهاد رو مادر مجید بهش داده بوده. میگفت یه بار که مجید بهش زنگ زده بوده تا پیگیر من بشه و با تهدیدهای همیشگیش سلمان رو بترسونه، مادر مجید شماره سلمان رو حفظ کرده و بعد بهش زنگ زده و ازش خواسته منو از زندگی مجید حذف کنه. بهش گفته بود مجید زندگی خوبی با زن و پسراش داره و حضور من تو زندگیش داره آینده بچه‌هاش رو نابود میکنه. به سلمان التماس میکنه به خاطر سارا و بچه‌هاش کاری کنه که مجید خیال کنه من مردم. میگفت مجید فقط در این صورته که دست میکشه از منو میره دنبال زندگیش. من زخم خورده بودم. درد یتیمی کشیده بودم. نمیخواستم با استوبانی بی پدری کشیدن بچه‌های مجید بشم. از طرفی وقتی خیال میکردم تو رو از دست دادم دیگه دلیلی برای بودن کنار مجید نداشتم. واسه همین سلمان با کمک پدرش و آشناهایی که داشتن جسم بیجون یه نفر رو به اسم من جا زدن. مقداری پول خرج کردن تا تونستن زنی که اسمش نجلا بود رو به اسم هانیه کفن کنن و دفن کنن و شناسنامه هامون رو با هم عوض کنن. بعد از اون حتی آسایشگاهی که داخلش بودم رو هم عوض کردیم تا مجید هیچ جوره نتونه ردی از ما به دست بیاره. اونم انگار قبول کرده بود که من مردم چون رفت و دیگه هیچ وقت پیداش نشد. من 2 سال تموم درگیر درمان بودم دخترم. از عذاب وجدانی که بابت از دست دادن تو داشتم روز و شب نداشتم. داروهای مسکن و آرامش بخشای قوی میگرفتم. اگه یه روز داروهامو نمیخوردم کابوسا میومدن سراغم. خودم رو تو از بین رفتنت مقصر میدونستم و آرزوم بود که دوباره به عقب برگردم. شک نداشتم اگر به عقب برمیگشتم هرگز تو رو تنها نمیذاشتم. اما من زن ضعیفی بودم. زنی که خانواده‌اش رو از دست داده بود. مدت‌ها با مردی که هیچ علاقه‌ای بهش نداشت زندگی کرده بود و درگیر بیماری روحی حاد بود. زنی که حتی تو دوران بارداریشم دست به از بین بردن خودش زده بود و اگر ضربه‌های طفل تو شکمش نبود خودش رو خلاص می‌کرد. من اونقدر ضعیف و بی‌عرضه بودم که توان نداشتم از تو مراقبت کنم. اگر همراهی و همدلی سلمان و حمایت پدرش که بعد از دیدن رنجای من پشیمون شده بود و دیگه از من بعدش نمیومد نبود، من دووم نمی آوردم. همون موقعی که بهم گفتن دخترمو از دست دادم، خودمو از درد و رنج خلاص می‌کردم. از خدا گله داشتم که چرا هر کسی رو که دوست داشتم ازم می‌گرفت. اول مادرم، بعد برادرم، بعد خواهر نازنینم و آخر سرم پدرم و در نهایت دخترم. فکر می‌کردم دارم تاوان گناهی رو میدم که خودمم نمیدونستم چیه. خیال می‌کردم بدبخت‌ترین موجود روی زمینم و هیچ وقت قرار نیست رنگ آرامش رو ببینم. وقتی از آسایشگاه مرخص شدم، جنگ تموم شده بود. اون جنگ لعنتی با تموم عذابهاش تموم شده بود. اما ویرونی از آدم‌ها، خونه‌ها، کوچه‌ها و شهرها به جا گذاشته بود که غیر قابل جبران بود. چه جوانهایی رو که از دست دادیم، چه آدم‌هایی که روح و روانشون نابود شد، چه زندگی‌هایی که از هم نپاشید. جنگ تموم شده بود، اما تصویر جسم بیجون برادرم، اون هم بدون وجود سرش از یادم نمی‌رفت. عراقی‌ها رفته بودن و قطعنامه امضا شده بود، اما خاطر یه روزی که به خواهرم دست درازی شد و پدرم از دیدنش سکته کرد و فوت شد از یاد من نمی‌رفت. جنگ تموم شده بود، اما خاطرات نحسش نه. خاطرات تلخش تا ابد گریبانگیر من و امثال من بود، گریبانگیر بازمونده های اون جنگ کذایی. اما انگار خبر تموم شدن جنگ باعث شد حالم بهتر بشه. خوشحال بودم که اگر خانوادم رو از دست دادم، لااقل خاکی که براش جنگیدن رو از دست ندادیم. از آسایشگاه ترخیص شدم و کم کم زندگیم رو با سلمان شروع کردم. از تو فقط یه عکس از نوزادیت داشتم که زن همسایمون گرفته بود. جز اون عکس هیچ یادگاری ازت نداشتم. کمی که حالم بهتر شد، سلمان اصرار کرد زودتر بچه دار بشیم. بلکه وجود یه بچه بتونه حال و اوضاع منو بهتر کنه. مخصوصاً که خودش هم تک فرزند بود و خانواده‌اش اصرار داشتن زودتر بچه دار بشه. با وجود اینکه هنوز حالم اونقدر خوب نشده بود که بچه دار بشم، اما به خاطر سلمان و تمام حمایت‌هاش به تصمیمش احترام گذاشتم و مخالفتی نکردم. اما روزها، ماه‌ها و همینطور سالها می‌گذشت و تلاش ما واسه بچه دار شدن نتیجه نمیداد. پیش بهترین دکترها تو اهواز، شیراز و تهران رفتیم و همگی آب پاکی ریختن رو دستمون. سلمان نمیتونست بچه دار بشه. دکتر میگفت مگر معجزه‌ای رخ بده. وگرنه سلمان هرگز نمیتونه بچه دار بشه.
وقتی چند دکتر این حرفو بهمون زدن، بالاخره دست از تلاش برداشتیم. با خودمون گفتیم شاید قسمت ما اینه که کنار هم تنها زندگی کنیم. من عاشق سلمان بودم و اونقدر در حقم مردونگی کرده بود که حتی لحظه‌ای به تنها گذاشتنش فکر نمی‌کردم. سلمان اما حالش خوب نبود. مدام دعوا را مینداخت. ازم می‌خواست از زندگیش برم بیرون و من با روح زخم دیده‌ای که داشتم نمیتونستم مانع اصراراش بشم. چون من کلاً زن قوی نبودم که بتونم بمونم و بجنگم. برای موندنم نیاز به همدلی سلمان داشتم. این تمام سالایی که زمین خورده بودم و سلمان دستمو گرفته بود. این تمام بلاهایی که سرم اومده بود و سلمان کنارم بود تا تحملش رو برام راحت‌تر کنه. اما این بار سلمان کنارم که نه، بلکه مقابلم بود. حتی برای آرامش سلمان پسر بچه‌ای رو به سرپرستی گرفتیم. اما حال سلمان بهتر نمی‌شد. یادم اون سال مادر سلمان به رحمت خدا رفته بود و پدرش که حال روحی خراب سلمان رو دیده بود یه روز دور از چشم اون اومد دیدنم. فکر می‌کرد من سلمان رو تنها میذارم. بهم گفت هرچی بخوام بهم میده تا به سرش رو تنها نذارم. مرد سرشناس و قدرتمندی که من همیشه به قدرت و ابهتش افتخار می‌کردم به پام افتاده بود تا به سرش رو تنها نذارم. اونجا بود که فهمیدم حالا نوبت منه. نوبت قوی بودن من. نوبت حامی و پشتیبان بودن من. بهش اطمینان دادم که تا روز مرگم کنار پسرش میمونم. اونم واسه جبران محبتم این خونه رو که خونه خودشون بود به نامم کرد. بعد از اون سفت و سخت پای عشقم ایستادم. نه به خاطر خونه، به خاطر تلنگری که اون مرد بهم زد. سلمانم وقتی اصرار منو مبنی بر موندنم دیده بود، کم کم دست از مقاومت برداشت و شد همون سلمان همیشگی. سالهای پرتنشی رو با سلمان داشتیم. ایمان رو آورده بودیم پیش خودمون تا مرهم زخمای قلبمون باشه. سلمانم دلخوش کرده بود به این بچه. تازه زندگیمون داشت رنگ و بوی تازه‌ای می‌گرفت که فهمیدیم سلمان به نوع بدخیمی از سرطان دچاره. انگار امتحانهای خدا واسه من تمومی نداشت. نمیدونستم اگر سلمانو از دست بدم دیگه بعدش زنده میمونم یا نه. سلمان که فهمید بیماری شدیه، واسه اینکه ارثی از جانب خودش به اقوام دور و نزدیکش نرسه، منو مجبور کرد باهاش برم محضر و کل ثروتی که از پدرش بهش رسیده بود و بسیار کلون بود رو به نامم زد. یه خونه و یه زمینم به نام ایمان پسرمون زد تا اگر روزی ما نبودیم به مشکل نخوره. خیلی اتفاقی هم این ماجرا رو به ابوذر گفته بود و اونا که واسه ثروت سلمان دندون تیز کرده بودن حسابی جوشی شدن. چون اونا هم مثل بقیه فامیل میدونستن سلمان هیچ وقت بچه دار نمیشه. پس سهم الارثش قاعدتاً باید به اونا میرسید. اونقدرم بی معرفت بودن که نشسته بودن منتظر مرگ سلمان تا بعدش پولی به جیب بزنن. مخصوصاً که رقیه هم نسبت فامیلی با سلمان داشت. نمیدونم چطور فهمیدن تو زنده‌ای و چطور بهت رسیدن. با تعریفایی که تو کردی حدس میزنم رقیه تمام سالهایی که پدر زنده بوده باهاش در ارتباط بوده و میدونسته تو زنده‌ای. وگرنه چطور میتونسته آدرسی از تو داشته باشه و درست سر بزنگاه به دیدنت بیاد. درست زمانی که فهمیده بود من قصد دارم بیشتر اموالمون رو به خیریه ببخشم و باقیش رو هم به نام ایمان بزنم. من تو این سالها ازشون زخم زیاد خوردم هما جان. واسه همین ذره‌ای بهشون اعتماد ندارم. الان که پیشمی و دلایل محکمی برای طلاق وجود داره، اجازه نمیدم ریالی از ثروت خانوادگی سلمان تو جیب این خانواده طماع بره. تو تمام سالهایی که ما فکر می‌کردیم این زن و شوهر همراه و پشتیبان ما هستن، اونا در حال نارو زدن به ما بودن. ابوذر محروم شدن از ارثی که حقش نبوده رو از چشم سلمان و پدرش میدید. رقیه ورشکستگی شوهرش رو از چشم من میدید و بابتش ما رو خیلی عذاب دادن. حرفای هانیه که تموم شد با غصه نگاش کردم. باورم نمیشد این زن ظریف و زیبا انقدر تو زندگیش درد و رنج کشیده باشه. آهی کشیدم و گفتم علت کینه رقیه از شما چیه؟ واسه چی اینقدر از من بیزار بود؟ هانیه کمی آب خورد و گفت اینم ماجراش مفصله. رقیه 2 خواهر داشت. خودش دختر بزرگ خونه بود و بعد از خواهر دیگرش ربابه و بعدش هم کوچکترین خواهرش فوزیه. مادر رقیه سر زایمان فوزیه فوت شد و پدرش بلافاصله زن دیگه‌ای گرفت. زنی که چشم دیدن بچه‌های شوهرش رو نداشت و حاضر نبود بزرگشون کنه. اون موقع ها رقیه حدوداً 15 ساله بوده و ناخواسته مسئولیت خواهر کوچیکترش رو به عهده گرفت. از بچگی فوزیه زیر دست رقیه بزرگ شده بود. تقریباً هم سن و سال من بود. دختر قشنگی بود. قد بلند و بور. بیشتر شبیه ربابه بود تا رقیه.
رقیه اونو این دختر خودش دوست داشت و ازش مراقبت میکرد. حساسیت خاصی هم روش داشت. یه حس مادرانه. به هر حال از بچگی خودش بزرگش کرده بود و حتی بعد از ازدواجش با ابوذر فوزیه رو برده بود پیش خودش. سلمان هم به واسطه دوستیش با ابوذر زیاد به اون خونه رفت و آمد میکرد و همون رفت و آمدها کار دستش داده بود. فوزیه فکر میکرد سلمان به عشق اون میاد و اونو دوست داره. هزار جور رویا تو سرش بافته بود. اونقدر علاقش به سلمان واضح و مشخص بوده که رقیه میفهمه. قبل از عقد ما یه بار رقیه به سلمان پیشنهاد میده که خواهرش رو عقد کنه. منتها سلمان راضی نمیشه. فوزیه هم علاقه زیادی به سلمان داشته. بارها و بارها سد راه سلمان شده بود و ازش خواهش کرده بود باهاش ازدواج کنه. بهش ابراز علاقه کرده بود. از عشقی که تو دلش نسبت بهش داشت گفته بود. اما خب سلمان دلش جای دیگه گیر کرده بود و فوزیه نمیخواست اینو درک کنه. من خبری از علاقه فوزیه به سلمان نداشتم. یعنی تا زمان عقدم نمیدونستم فوزیه در این حد به سلمان علاقه داشته. مخصوصاً که من رابطه چندانی با اقوام سلمان نداشتم. ما که عقد کردیم واسه مدت زیادی فوزیه پریشون حال شده بود. به لحاظ روحی کاملا به هم ریخته بود. منو دشمن خودش میدونست. فکر میکرد من عشقشو از چنگش در آوردم. غافل از این که سلمان هیچ علاقه‌ای به فوزیه نداشت و حتی اگر منم نبودم با اون ازدواج نمیکرد. میگفت فوزیه واسم عین خواهرمه. نمیتونم به چشم دیگه‌ای بهش نگاه کنم. یادم اولین بار که فوزیه رو دیدم جوری با کینه و نفرت نگاه میکرد انگار سلمان شوهر اون بوده و من اونو از چنگش در آورده بودم. زمان گذشت و تو همون مدت کوتاهی که من و سلمان با هم بودیم فوزیه و رقیه خیلی تلاش کردن تا رابطه ما رو به هم بزنن. از نظر رقیه چون خواهرش یه چیزی رو خواسته بود باید به هر قیمتی بهش دست پیدا میکرد. خصوصا اینکه سلمان فامیل اونا بود و پس اولویتم با گرفتن اون دختر بود. نه منی که غریبه بودم. سلمان میگفت از بچگی اونقدر فوزیه رو حق به جانب بار آورده که این دختر طاقت نشنیدن نداره. بعدها فهمیدم وقتی ابوذر بی خبر از این ماجراها آدرس منو به سلمان میده، رقیه با خبر میشه و برای نابود کردن زندگی من یکی رو میفرسته تا تو محله چوب اندازه من با مرد غریبه در ارتباطم و از طریق همون شخص نامه‌ای به مجید مینویسه و خودشو دختر دایی من معرفی میکنه و به مجید اطمینان میده که بچه توی شکم من از اون نیست. حالا چطور اطمینان میده رو هم دقیق نمیدونم. رقیه مطمئن بوده من با ازدواجم با مجید دیگه نمیتونم به زندگی با سلمان برگردم و میخواسته اینجوری تقاص حال بد خواهرش رو ازم بگیره و آخرین ضربش رو هم به هم بزنه. به خیالش اینجوری من هم سلمان رو از دست میدادم هم مجید رو. مجیدم مرد دهنبینی بود. یعنی از همون اول که من بهش گفته بودم هنوز عاشق مردی هستم که همه میگن مرده، به شدت رو اسم سلمان و هر یاد و خاطره‌ای که ازش داشتم حساس بود. گاهی وقتا که تو فکر میرفتم با هرس میگفت چیه؟ لابد به شوهر گور به گور شدت فکر میکنی. مرد عجیبی بود. در عین حال که دوستم داشت انگار از عذاب دادنم لذت میبرد. نه حاضر میشد منو پیش خانواده‌اش ببره، نه راضی میشد عقدمون رو دائم میکنه، نه حتی راضی میشد طلاقم بده. واقعا نمیدونم از زندگی چی میخواست. اون نامه که به دستش رسید اولش باور نکرده بود، ولی وقتی از اهل محل شنیده بود مرد غریبه‌ای به خونم و رفت و آمد داره و بعدم منو سوال و جواب کرد و من صادقانه جوابش رو دادم و بهش گفتم هنوز سلمانو دوست دارم و التماسش کردم مدت محرمیت که تموم شد ازم بگذره و بره پیش خانواده‌اش، مطمئن شد که من بهش نارو زدم. دیگه قسم و آیه های منم براش مهم نبود. انگار چشماشو بسته بود رو حقیقت. بارها و بارها تو حاملگی منو زد. حتی یکی دو بار تا پای از بین بردنم من پیش رفت. اونقدر میزد تا من با زبون خودم بهش بگم بچه توی شکمم مال اون نیست. منم اهل دروغ گفتن نبودم. هرچند میدونستم اگر این حرفو بزنم مجید قیدمو میزنه، اما نمیخواستم بی خود و بی جهت بهش دروغ بگم و خودمو گناهکار جلوه بدم و بچه توی شکمم رو ناپاک. مخصوصا که من به شدت رو روابطم با سلمان حساس بودم. درست چند باری اومده بود خونم، اما به خدا قسم حتی تار موی منو ندیده بود هما جان. نه من و نه سلمان اهل گناه نبودیم. حلال و حرام سرمون میشد. سلمان از یکی از مراجع تقلید در مورد مشکل ما پرسیده بود و بهش گفته بودن چون من مدت زیادی ازش بی خبر بودم و خیال میکردم فوت شده و دوباره ازدواج کردم و حاملم، عقدمون خود به خود باطله و دیگه بهش محرم نیستم. تمام ماجراها گذشت و سلمان باز از من دست نکشید.
میدونست دل خوشی از مجید ندارم. میدونست به زور و از سر بی کسی باهاش موندم. با وجود محرم نبودنمون هنوز منو ناموس خودش میدونست و نمیتونست اشک کشیدنم رو تحمل کنه. بارها با مجید حرف زد. بهش پیشنهاد پول داد. حتی آدرس خونش رو پیدا کرد و تهدیدش کرد که اگر دست بر نداره از من به خانواده‌اش خبر میده. اما مجید به سیم آخر زده بود. غیرتش به جوش اومده بود و نمیتونست قبول کنه مرد دیگه‌ای چشم به زن حاملش داشته باشه. هرچند از گذشته ما با خبر بود. مدتی گذشت و بعد از اتمام محرمیت، وقتی دیگه هیچ راهی جز فرار کردن از اون زندگی نداشتم، به عقد سلمان در اومدم اهواز. خانواده‌اش بعد از تمام ماجراهایی که ما با هم داشتیم قبول کرده بودن که سلمان عاشق منه و تحت هیچ شرایطی از من دست نمیکشه. واسه همین به اجبار منو دوباره به عنوان عروسشون قبول کردن. بعد از مدتی هم فوزیه فهمید سلمان حتی بعد از محرم شدنم و یه بارداری و یه بچه که از غم نبودنش داشتم از پادر می اومدم، بازم منو میخواد و منو عقد کرده. اون موقع بود که به سیم آخر زد. یه بار اومده بود خودشو از بین ببره. اما خب عمرش به دنیا بود و زنده مونده بود. یادم تازه عقد کرده بودیم که یه روز رقیه اومد دیدنم. از حال بد روحی خواهرش گفت. از گریه هاش و عذاب کشیدناش. از مچ دستایی که جای سالم توش نمونده بود. ازم خواست از سلمان طلاق بگیرم و برگردم سر زندگیم با مجید. التماسم کرد از سلمان بگذرم تا خواهرش بعد از سالها به مراد دلش برسه. اما من نمیتونستم. فوزیه پدرش رو داشت. 2 خواهرش رو داشت. رقیه براش عین مادر بود. میتونست با نداشتن سلمان کنار بیاد. اما من چی؟ من هیچ کسی رو تو این دنیا نداشتم. خواهر و برادرم هم فرسنگ ها دورتر تو کشورهای دیگه ای بودن و هیچ دسترسی بهشون نداشتم. سلمان اما همسر من بود. برادرم بود. پدرم بود. مادرم بود. همه کس من بود. من بدون سلمان زنده نمیموندم. نابود میشدم. واسه همین روز دست رد به سینه رقیه زدم. دست ردی که نمیدونستم تا کجاها قرار زندگی من و بعدها تو رو به قهقرا بکشونه. راضی نشدم از زندگی سلمان بیرون برم. با حال و روز بعدی که داشتم نمیتونستم این فداکاری رو بکنم. علاقه فوزیه به سلمان دقیقاً عین علاقه مجید به من بود. یه علاقه از سر خودخواهی و لجبازی و البته یه طرفه. عین یه بچه که از چیزی منعش میکنی و اون تمام تلاشش رو میکنه تا به اون چیز برسه. به نظر من هیچ فرقی بین فوزیه و مجید نبود. اخلاقای فوزیه دقیقاً شبیه به مجید بود. مجید فهمیده بود من عاشقانه مرد دیگه ای رو میخوام و یه جورایی من براش ممنوعه بودم، واسه همین تلاش میکرد طعم یه زن ممنوعه رو بچشه. فوزیه هم میدونه سلمان زن دیگه ای داره، واسه همین از سر لج و لجبازی میخواست به همه ثابت کنه که میتونه به مردی که همه ازش منعش میکنن برسه. هما جان، تو اون مدتی که من تو آسایشگاه بودم تمام تلاششونو کردن تا سلمان منو طلاق بده. مجیدو انداختم به جونم. تو همون ماهای اول درد سراش تمومی نداشت. مدام صد راه سلمان و خانواده‌اش میشد. میومد در آسایشگاه داد و بیداد را مینداخت. حتی اون بازداشت شدن و زندون انداختنی هم که بهت گفتم اصلاحش نکرد. واسه همین بود که سلمان به حرف مادر مجید گوش کرد و شناسنامه منو باطل کرد. آسایشگاهم رو عوض کرد و تا موقع ترخیص و شروع زندگیمون تنها کسی که میدونست من زندم سلمان بود و پدرش. خبر مرگ من که به گوش فوزیه و رقیه رسید خیلی خوشحال شده بودن. فکر میکردم من در غم نبود دخترم فوت شدم. سلمان حتی برای من مراسم ختم گرفت. سنگ قبر خرید و جوری نقش بازی کرد که همه باور کردن من فوت شدم. حتی مدتی سیاه پوشیده بود و کناره گرفته بود از فامیل آشنا. فوزیه هم خیالش راحت شده بود که هانیه فوت شده و دیگه رقیبی نداره و ظاهرا با توصیه های رقیه مدتی از سلمان فاصله گرفته بود تا سلمان بتونه با نبود من کنار بیاد و بعد دوباره پیگیر سلمان شد. 1 سالی سلمان هر جوری بود ازش فاصله گرفت. بعد از 1 سال و ترخیص شدن من واسه اینکه حال هوای من عوض بشه مدتی از ایران رفتیم. وقتی برگشتیم و کم کم پیگیر بچه دار شدن شدیم یواش یواش همه فهمیدن مرگ من ساختگی بوده و من زندم. اینکه چقدر حرف و حدیث پشت سرمون درست شد و چه چیزایی که ندیدیم و نشنیدیم بماند. اما اینکه بقیه چی فکر می‌کردن اصلا واسه ما مهم نبود. اون وسط اما فوزیه حال و روز بدی داشت. به کل از سلمان امید شده بود و یه جورایی دست کشیده بود از عشقی که داشت نابودش می‌کرد. اون وسط اما ظاهرا برادر دوستش مدام ازش خواستگاری می‌کرد. فوزیه اما دست رد به سینش می‌زد. یعنی اونقدر رسیدن به سلمان براش مهم بود
که چشمش هیچ کسی رو نمیدید. بعدها ما فهمیدیم که بعد از عقدمون وقتی فوزیه امیدش رو از دست داده بوده گوشه چشمی برادر دوستش نشون میده. اون نامردم که مدتها جواب رد میشنیده از فوزیه و حسابی غرورش خدشه‌دار شده بوده فوزیه رو میکشونه خونه پدریش به بهونه مهمونی. فوزیه همچون به لحاظ روحی حال و روز خوبی نداشته میخواسته یه جورایی حال و هواش عوض بشه. واسه همین به اون مهمونی میره. تو اون مهمونی اما هانیه به اینجای حرفش که رسید به پنجره روبروش خیره شد و در حالی که چشماش حسابی مغموم بود بعد از کمی مکث گفت متاسفانه اون نامرد واسه دوست دیگه‌اش بدترین بلای ممکن رو سر فوزیه میارن. اینو بعدها پزشکی قانونی به خانواده فوزیه گفته بود و چون رقیه میدونست فوزیه کجا رفته بود فهمیده بود کار کی بوده. منتها وقتی فهمید که اونا فرار کرده بودن و دیگه کاری از دستشون ساخته نبود. البته اگر فرارم نکرده بودن بازم پیگیر اونا شدن، یعنی توف سر بالا، یعنی آبروی خانواده‌شون همه جوره میرفت و فوزیه میافتاد سر زبونا. رقیه اما تو این ماجرا ما رو مقصر میدونست. میگفت اگر سلمان دست رد به سینه خواهرم نمیزد، اگر تو توی زندگی این دو نفر نبودی این بلا سر خواهرم نمیومد. بعد از اون ماجرا فوزیه حال خیلی بدی داشت. همه ما نگرانش بودیم. رقیه زندگیشو ول کرده بود و چهار چشم مراقب خواهرش بود. بعد از مدتی دور و زمانی که فکر می‌کردیم حال روحی فوزیه بهتر شده خودشو از بین برد. البته قبل از اینکه تموم کنه رسوندنش به بیمارستان و مدتی هم تو بیمارستان بستری بود. رقیه همون مدت به شدت بدحال بود. به هر ریسمونی چنگ می‌زد تا خواهرش رو نجات بده. از دعا و نذر و نیاز گرفته تا حلالیت گرفتن از ما بابت خطاهای گذشتش. اما عمر فوزیه به دنیا نبود. بعد از 3 روز فوت شد و داغش شد کینه‌ای به دل رقیه. کینه‌ای که انگار تمومی نداره. تو تمام این سالها از هیچ کاری واسه زمین زدن ما کم نذاشته. از تو استفاده های مالی بگیر تا آزار و اذیت‌های کلامی، از دسیسه ها بگیر تا نقشه های شومی که تا الان همه رو دونه بدون خنثی کردیم. اونقدر به سلمان گفته بود که باعث بانی مرگ خواهرشه که سلمان باورش شده بود و بابت عذاب وجدانی که داشت از هیچ کمک مالی دریغ نمی کرد. حتی یه بار رقیه دور از چشم سلمان امضاشو جعل کرده بود و چکی با مبلغ سنگین کشیده بود و برده بود بانک و برگه زده بود. باورت میشه این زن اینقدر مکار باشه؟ اون روزا اگر پدر سلمان به دادش نمی رسید ممکن بود سلمان بابت اون برگه چک مدتی زندون بیفته. اونقدر رفتارشون آزاردهنده بود و هر سری یه نقشه میکشیدن که ما همیشه با حواس جمع زندگی میکردیم. من دلم میخواست از اهواز بریم، اما سلمان دل تنها گذاشتن خانواده‌ش رو نداشت و منم کسی رو جز سلمان و خانواده‌اش نداشتم. رقیه دست از عذاب دادن ما بر نمی داشت. تو هر جمع فامیلی بد منو میگفت و بارها گفته بود سلمان با استوبانی مرگ خواهرشه. من سعی میکردم زیاد باهاش بحث نکنم. خواهری که جای دخترش بود رو از دست داده بود و ما رو مقصر این ماجرا میدونست و بحث کردم باهاش هیچ فایده‌ای نداشت. احتمال میدم تو همون بازه‌ای که فوزیه داشت با مرگ دست و پنجه نرم میکرد و رقیه از این و اون حلالیت میطلبید پشیمون شده بود از دروغی که به مجید گفته. واسه همین اون نامه رو براش فرستاده. نامه‌ای که فرستاد تا بار گناهش رو سبک کنه، اما انگار ناخواسته باعث مرگ یه نفر دیگه شده. با صدای ضربه‌ای که به در خورد سر برگردوندم. منیر در اتاقو باز کرد و گفت از وقت نهار گذشته خانم. غذاتون رو بیارم اینجا. هانیه سری تکون داد. آره، غذای هما رو هم بیار اینجا لطفاً. منیر چشمی گفت و بیرون رفت. با رفتنش با نگرانی گفتم حالا چی میشه؟ یعنی جمیل راضی میشه طلاقم بده؟ هانیه سری تکون داد. با وکیلم حرف میزنم. هم از ابوذر چک دارم، هم به خاطر بلایی که سرت آوردن و اندازه کافی مدرک داریم. فردا اول وقت با ایمان برو از رقیه و جمیل شکایت کن. پلیس هم اونجا بوده و همه چیزو دیده. سند اون صلح هم به اسم رقیه است و نمیتونه منکر چیزی بشه. به وکیلم میگم به هر بهایی شده جفتشونو بندازه بازداشتگاه. بعدم براشون شرط میذارم که فقط در صورتی رضایت میدم بیام بیرون که بی درد سر طلاق تو بدن و خلاصت کنن. منیر وارد اتاق شد و مشغول چیدن میز کوچیک اتاق. برای هانیه غذای بی روغن و بدون نمک پخته بود. واسه منم خورش بامیه‌ای که رنگ و لعابش آدم سیر رو گرسنه نمی‌کرد. در حالی که غرق در گذشته عجیب و غریب و پرماجرای مادرم بودم،
با اعتراض گفتم من میام بیرون غذامو میخورم. هانیه اینو ببینه نمیتونه لب غذای خودش بزنه. هانیه اما لبخندی زد. بیا دختر جون، بیا بشین غذاتو بخور. من کلا به خاطر مشکل قلبم همیشه غذای رژیمی میخورم. با عذاب وجدان پشت میز نشستم و موقع کشیدن غذا گفتم جمیل و خانواده‌اش وقتی اومدن خواستگاری من خیلی خرج کردن. از شیرینی و آجیل و قالیچه های دست بافت ابریشم بگیر تا هزینه مراسم بله برون و خرید عقد و طلا و همه چی. هانیه نیشخندی زد. ابوذر کل اموالش رو با حماقت از دست داده بود. چند وقت قبل از من کمک خواست واسه شروع کار جدیدش. احتمالاً همون پولو خرج مراسمات کرده. چون امید داشته با ازدواج تو و جمیل چند برابرش بهش برگرده. طلاها و کادوهای سر مراسم الان دست خودته؟ سری تکون دادم و گفتم نه، همه رو رقیه خانم ازم گرفت. گفت بعد از عروسی بهت میدم. احتمالاً برداشته همه رو فروخته. گفتم پس فامیلشون چی؟ اونا هم کلی طلا دادن. اونا رو هم احتمالاً خودش تهیه کرده. تو رقیه رو نمیشناسی. زن به شدت آبزیرکاییه. نبینش اینجوری. خیلی دورو و دورنگتر از اون چیزیه که فکرشو میکنی. البته که خودت هم طعمشو چشیدی. مطمئن باش اونا رو هم خودش به فامیلش داده. گفته عروسم غریبه. میخوام جلوشون آبرومون حفظ بشه. حالا اصلا به این چیزا فکر نکن. هر جوری که بوده بالاخره تونستم بهت آسیب بزنن و قطعا من از این کارشون نمیگذرم. اگر همون موقع ابوذر با همراه میومد یه پولی بهش میدادم و بی درد سر خلاصت میکردم. ولی حالا که خواسته منو دور بزنه و دوباره به هم ضربه بزنه، یه بارم من میخوام عین اونا باشم و عین خودشون باهاشون رفتار کنم. بس هر چقدر صبوری کردم. از اون موقع تا حالا پای خودم وسط بود و سلمان، اما الان پای تو وسطه. تویی که جگرگوشه منی. تویی که به قدر تمام این 18 سال حسرت دیدنت رو داشتم. نمیذارم هر ظلمی دلشون خواسته بهت بکنن و بعد راست راه برن و بریشمون بخندن. سری تکون دادم و از اینکه مادری داشتم که اینطور پشتم در اومده بود دلم میخواست از خوشی جیغ بکشم، اما نمیتونستم. چون هنوز سوالات زیادی تو سرم بود. چون هنوزم من زن جمیل بودم و نمیدونستم در آینده قراره چه اتفاقاتی بیفته. هانیه رو همونقدر نمیشناختم که بدونم میشه رو حرفاش حساب کرد و قدرتشو داره که اونا رو بنشونه سر جاشون یا نه. هانیه اما حال زیاد مساعدی نداشت. واسه همین نمیخواستم خستش کنم و سوالاتم رو بپرسم ازش. فردای اون روز همراه ایمان رفتیم شکایت نامه رو تنظیم کردیم. با شهادت 2 پلیسی که منو تو اون وضعیت دیده بودن خیلی زود وکیل هانیه تونست حکم جلب جمیل و رقیه رو بگیره. باورم نمیشد که هانیه انقدر جنم داشته باشه. بعد از گرفتن حکم جلب منو فرستادم پزشکی قانونی تا بابت پام طول درمان بگیرم. درسته پام قبل اون ماجرا در رفته بود، اما اونا باعث شده بودن پام بشکنه. طول درمانو گرفتیم و صمیمی پرونده کردیم. منم وکالتی به وکیل هانیه دادم تا باقی کارا رو خودش دنبال کنه. فقط دلم میخواست باشم و رقیه و جمیل رو حین دستگیر شدم ببینم. واسه همین وقتی وکیل گفت میخواد با یه سرباز بره سر وقتشون، پیله کردم به ایمان که منو هم ببره اونجا. ایمان کلافه از سماجت هم گفت آخه دختر، مگه عروسی من ببرمت اونجا؟ با حرص گفتم از عروسی هم واسه من واجب تره. میخوام ریخت اون زن رو ببینم وقتی بفهمه ازش شکایت کردم. ایمان برخلاف میلش ماشین رو روشن کرد و گفت باشه میری، ولی نزدیک نمیشیم. حق پیاده شدنم نداری. ازش تشکر کردم. کمی بعد ماشین جلوی خونه جمیل نگه داشت. چند دقیقه ای طول کشید تا مصطفی همراه 2 پلیس رسیدن در خونه. پلیس در زد و کمی عقب وایساد. با کنجکاوی سرکی کشیدن. ایمان با تمسخر گفت حالا خدا وکیلی اومدی اینجا که چی گیرت بیاد؟ اخ می‌کردم و محلش ندادم. در که باز شد چشمم به زینب افتاد. از همون دورم میتونستم رنگ پریدش رو ببینم. چند دقیقه حرف زدن تا زینب رفت داخل و کمی بعد با مادرش برگشت. رقیه خانم حق به جانب داد و بیداد را انداخته بود و مدام میگفت حق ندارید منو دستگیر کنید. انگار جمیل خونه نبود، چون زینب و فاطمه جلوی در ایستاده بودن و هر دو گریه میکردن و رقیه تمام تلاشش رو میکرد تا سوار ماشین نشه. با سر و صداهای خودش همه همسایه ها ریخته بودن بیرون. پوزخندی زدم و در ماشین رو باز کردم. ایمان اما سری بازومو گرفت و گفت کجا میری هما؟ مگه بهت نگفتم حق نداری پیاده بشی؟ برگشتم سمتش و یه نگاه به خودش و
یه نگاه به دستش که روی بازوم انداخته بود کردم. سری متوجه کارش شد و دستش رو عقب کشید و زیر لب عذرخواهی کرد که گفتم نگران نباش، پیاده نمیشم. فقط میخوام منو ببینه. هم خودش هم دختراش. رقیه موقع سوار شدم بالاخره چشمش به من افتاد. با دیدنم ستاشو بالا برد و گفت اشتباه کردم، بهت رحم کردم. باید میدادم دست 4 تا قلچماق تا بلایی سرت بیارن که مرگ آرزو کنی. من که بالاخره میام بیرون. اون وقت من میدونم و تو حسابتو جوری میرسم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. ایمان آهسته گفت جوابشو نده هما. مصطفی تمام حرفاشو علیه خودش استفاده میکنه و مدت محکومیتش رو بالا میبره. داره تهدیدت میکنه. رقیه رو به هر سختی بود سوار کردن و خیلی زود از اونجا دور شدن. نشستم و خواستم در ماشین رو ببندم که فاطمه با چند قدم بلند به هم نزدیک شد. مانع بسته شدن در شد و با خشم گفت مادرت کم بلا سرمون آورد، حالا نوبت توه. پوزخندی زدم. خیلی وقیحی فاطمه. این همه بلا سر من از همه جا بی خبر آوردید. الان زبونت واسه من درازه. هر بلایی سر مادرت بیاد حقشه. بدتر از اینم حقشه. خواستم در رو ببندم که فاطمه حمله ور شد سمتم. چنگی به موهام زد و با مشت به صورتم و شونم کوبید. جیغی کشیدم و سعی کردم با پای سالمم از خودم دورش کنم. ایمان و زینب به سرعت جلو اومدن. زینب فاطمه رو بغل گرفت و ازم دورش کرد. ایمان با نگرانی جلوی پام زانو زد. انگشتر فاطمه به گوشه لبم خورده بود و کمی زخم شده بود. فاطمه هم مدام فحشم میداد و نفرینم میکرد. زینب با گریه کشوندش تو خونه و در رو بست. ایمان با نگرانی دستمالی به گوشه لبم کشید و گفت واسه همین چیزا نمیخواستم بیارمت. الان من جواب هانیه رو چی بدم؟ تو امانتی دست من. خوشم نیومد از حرفش. نمیدونم چرا دلم میخواست خودش نگرانم باشه. نه به خاطر امانت بودنم. به خاطر خودم. به خاطر هما. اما همونطور که قبلا هم حس کرده بودم ایمان فقط به چشم یه دختر بچه بیچاره به من نگاه میکرد. یا شاید نهایتاً یه خواهر ناتنی. واسه همین اخمی کردم و دستمال از دستش کشیدم. من بچه 2 ساله نیستم که بخوای مراقبم باشی آقا ایمان. جواب هانیه رو هم خودم میدم. منو برگردون خونه لطفاً. ایمان بی حرف سوار ماشین شد. استار زد و گفت خوبه والا. از کار و زندگیم زدم شدم رانندت. حرفم نمیشه بهت بزنی. چشم بستم و تا رسیدم به خونه هیچ حرفی نزدم. ایمانم زیر لب آهنگی رو زمزمه میکرد و انگار نه انگار که من چه حالی داشتم. اصلا براش مهم نبودم. اما من هرچی میگذشت حس علاقه‌ای که تو وجودم نسبت به ایمان داشتم بیشتر میشد. حس میکردم ایمان همون مرد رویاهامه. قوی و محکم و مهربون. مردی که همه جوری میشد بهش اعتماد و تکیه کرد. برعکس جمیله عوضی. این وسط حریفای هانیه هم تو به وجود اومدن اون حس بی تاثیر نبود. هانیه مدام از خوبیای پسرش ایمان میگفت تو این مدتی که سلمان درگیر درمان بوده اگر همراهی و همدلی ایمان نبود قطعاً دوام نمی آوردم. جوری که فهمیده بودم سلمان درگیر نوع بدخیمی از سرطان شده بود و تو شرایط ایزوله توی یکی از بیمارستانای معروف اهواز بستری بود. ملاقات ممنوع بود و فقط هر از گاهی ایمان و هانیه به دیدنش میرفتن. دوست داشتم یه بار ببینمش. برام جالب بود مردی رو ببینم که برخلاف گفته فاطمه در مورد غیرت و تعصب مردای عرب همه جور پای عشقش مونده بود و برای بودن کنارش جلوی همه در اومده بود. حتی رو ازدواجش و بچه دار شدنش از یه مرد دیگه چشم پوشیده بود. برگشتیم خونه و قرار شد وکیل پیگیر دستگیری جمیل بشه. اما مدتی گذشت و هیچ خبری از جمیل نبود. انگار یه قطره آب شده بود و تو زمین فرو رفته بود. پاییز به نیمه رسیده بود و گچ پام باز شده بود و کم کم دیگه میتونستم راحت راه برم. تو این مدت رابطه عاطفی عمیقی بین من و مادرم ایجاد شده بود. هر دو بعد از سالها دوری دلمون میخواست از تک تک روزایی که از هم دور بودیم حرف بزنیم. هانیه بیشتر دوست داشت از گذشته من بشنوه. باورش نمیشد تو تموم این سالها خانواده پدریم بدترین رفتار رو با من کرده باشن. هر بار از خانم جون براش میگفتم اش روی گونش میشست و حسرت میخورد که نتونسته بزرگ شدن دخترش رو ببینه. نتونسته حضور داشته باشه و حامی دختر کوچولوی بی‌پناهش باشه. تو اون مدت هیچ خبری از خانواده پدریم نداشتم. نه اونا از من شماره تماسی داشتن، نه من اشتیاقی برای برقراری ارتباط. رقیه هم با شکایت من افتاده بود زندون و ابوسرم به خاطر چک برگشتی نتونسته بود آزاد بشه. جمیلم گم و گور شده بود و هانیه و وکیلش در تلاش بودن طلاق غیابی منو بگیرن.
تو اون مدت بارها و بارها زینب و فاطمه برای رضایت گرفتن اومده بودن، اما هانیه اجازه نداده بود منو ببینن. میگفت وقتش این خانواده بابت تمام عذابایی که تو اون سالها به من و خانوادم دادن و همینطور بلایی که سر تو آوردن کمی تنبیه بشن. تو اون چند وقت هانیه هم مدام به من میگفت باید برم کلاس کنکور. میگفت بهترین معلما رو واسط میگیرم تا بیان تو خونه بهت درس بدن. میگفت دلم میخواد کاری برات انجام بدم و باعث پیشرفتت بشم و یه جورایی ذره‌ای از نبودن هم رو واسط جبران کنم. هرچند من زیاد میلی به درس خوندن نداشتم، اما بعدم هم نمیومد برم دانشگاه و وارد جامعه بشم. هانیه با کمک ایمان واسه معلم سرخونه گرفته بود. یادمه نیمه های آبان ماه بود و برای قدم زدن به پارک سر کوچه رفته بودم که یهو از دور چشمم به کسی افتاد. کسی که با دیدنش یهو لرز به جونم افتاد. جمیل بود. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.